ایران و از ترک و از تازیان نژادی پدید آیدن در میان نه دهقان نه ترک نه تازی بود سخنها به کردار بازی بود همه گنج ها زیر دامان نهند بکوشند بکوشند و کوشش به دشمنده هند بگیتی کسی را نماند وفا روان و ها شود پر جفا بریزند بریزند خون از پی خاسته شود روزگار بداراست زیان کسان از پی سود خیش به جویند و دین اندر آوند دو دیباست یک در دگر بافته برآورد پیش خرد تافته نه از پادشاه بینیاز است دین نه بی دین بود شاه را آفرین چنین پاسبانان یکدیگرند تو گویی که در زیر یک چادرند نه آن زین نه این زن بود بینیاز دو انباز دیدیمشان نیک ساز چو باشد خداوند رای یا خرد دو گیتی همی مرد دینی برد چو دین را بود پادشا پاسبان تو این هر دو را جز برادر مخان چو دیندار کین دارد از پادشا مخان تا توانی را پارسا آن کس که بر دادگر شهریار گشاید زبان مرد دینش مدار چه گفتان سخنگوی با آفرین که چون بنگری مغز داد است دین سر تخت شاهی ببیچد سه کار نخستین ز بیدادگر شهریار دگر آن که بی سود را برکشد ز مرد هنرمند سر درکشد. کشد سه دیگر که با گنج خیشی کند به دینار کوشد که بیشی کند به بخشندگی یاز و دین و خرد دروغیچ تا با تو بر رخ روخ پادشاه تیره دارد دروغ بلندیش هرگز نگیرد فروغ نگر تا نباشی نگهبان گنج که مردم ز دینار یازد به رنج اگر پادشاه آز گنج آورد تن زیر دستان به رنج آورد کجا گنج دهقان بود گنج اوست وگر چند بر کوشش و رنج اوست نگهبان بود شاه گنج براد به بار آورد شاخ رنج برا بدان کوش تا دور باشی ز خشم به مردی بخواب از گنهکار چشم چو خشم آوری هم پشیمان شوی به پوزش نگهبان درمان شوی هر آن گه که خشم آورد پادشاه سبک مایه خواند برا پارسا چو بر شاه زشت است بدخواستن به باید به خوبی دل و وگر بیم داری به دل یک زمان شود خیر رای از بد بدگمان ز بخشش منه بر اندوه نیز بدان تا توانی پسر ارج چیز چنان دان که شاهی بدان پادشاست که دور فلک را ببخشید راست زمانی غم پادشاهی برد رد و موبدش رای پیش آورد بپرسد هم از کار بیداد و داد کند این سخن بر دل شاه یاد به روزی که رای شکار آیدت چو یوز درنده به کار آیدت دو بازی به هم در نباید زدن می و بزم و نخچی رو بیرون شدن که تن گردد از جستن می گران نگه داشتند این سخن مهتران وگر دشمن آید به جایی پدید از این کارها دل به باید برید درم دادن و تیغ پیراستن زهر پادشاهی سپه خواستن به فردا ممان کار امروز را بر تخت منشان بد آموز را مجوی از دل آمیان راستی که از جستجو آیدت کاستی و تو را گر بدایت خبر تو و زبدگوی و اندوه مخر نه رو پرست و نیزدان پرست اگر پای گیری سرایت بدهست. چنین باشد اندازه ی عام شهر تو را جاودان از خرد باد بهر به ترس از بد مردم بد نهان که بر بد نهان تنگ گردد جهان سخن هیچ مکشای با رازدار که او را بابد نیز باز و یار سخن را تو آگنده دانی همی زگیتی پراگنده خانی همی چو رازت به شهر آشکارا شود دل بخردان بی مدارا شود برا شوبی و سرسبک خاندت خردمند گر پیش بنشاندت تو ای به کسان هیچ گونه مجوی که ای باورد بر تو بر عیب جوی و اگر چیر گردد هوا بر خرد خردمندت از مردمان نشمرد خردمند باید جهاندار شاه کجا هر کسی را بود نیک خواه کسی کو بود تیز و بر ترمنش بپیچد ز پیغاره و سرزنش مبادا که گیرد به نزد تو جای، چنین مرد گر باشدت رهنمای چو خواهی که بستا یادت پارسا بنه خشم و کین چون شبی پادشاه هوا چون که بر تخت حشمت نشست نباشی خردمند و یزدان پرست نباید که باشی پرابان سخن به روی کسان پارسایی مکن سخن بشنو و بهترین یادگیر نگر تا کدام آیدت دلپذیر سخن پیش فرهنگیان سخته گوی گه می نبازنده و تازه روی مکن خار خواهنده در بیش را بر تخت منشان بدندیش را هران کس که پوزش کند بر گناه تو بپ زیر و کینه گذشته مخا همه داد ده باش و پروردگار خنک مرد بخشنده و بو برد چو دشمن به ترسد شود چابلوس تو لشکر بیارای و بربند کوس به جنگان گهی شو که دشمن ز جنگ بپرهیزد و سست گردد به ننگ وگر آشتی جوید و راستی نبینی به دلشندرون کاستی از او باش بستان و کین مجوی چنین دار نزدیک او آب روی بیارای دل را به دانش که عرض به دانش بود تا توانی ببرز چو بخشنده باشی گرامی شوی زدانایی و داد نامی شوی تو عهد پدر با روانت بدار به فرزند من همچنین یادگار چون من حق فرزند بگذاردم کسی را زگیتی نیازاردم شما هم از این عهد من مگذرید نفس داستان را به بد مشمرید تو پند پدر همچنین یاد دار به نیکی گرای و بدی باد دار به خیر مرنجان روان مرا به آتش تن ناتوان مرا به بد کردن خیش و آزار کس مجوی پسر درد و تیمار کس بر این بگذرد سالیان پانصد بزرگی شما را به پایان رسد به از سر از عهد فرزند تو همان کس که باشد ز پیوند تو ز رای و ز دانش به یک سو شوند همان پند دانندگان نشنوند بگردند یک سرز ز عهد و وفا به بیداد یازند و جور و جفا جهان تنگ دارند بر زیر دست بر ایشان شود خار یزدان پرست بپوشند پیراهن بدتنی ببالند با کیش آهرمنی گشاده شود هرچه ما بسته ایم بیا لایدان دین که ما شسته ایم تبه گردد این پند و اندرز من به ویرانی آرد رخین مرز من همی خواهم از کردگار جهان شناسنده آشکار و نهان که باشد زهر بد نگهدارتان همه نیک نامی بود یارتان ز یزدان و از ما بران کس درود که تارش خرد باشد و داد پود نیارد شکستن در این عهد من نکوشد که هنزل کند شهد من برآمد چهل سال و بر سر دو ماه کتابر نهادم به شاهی کلا بگیتی مرا شارستان است شش هوا خوشگوار و به زیر آب خش یکی خواندم خره اردشیر که گردد ز جوان مرد پیر که او شد کشور خوزیان پر از مردم و آب و سود و زیان دگر شارستان گوند شاپور نام که موبت از آن شهر شد شاد کام دگر بوم میسان و رود فرات پر از چشم و چار پاگ و نبات دگر شارستان برکه اردشیر پر از باغ و پر گلشن و آبگیر چو را و مردشیر است شهری دگر کزو بر سوی پارس کردم گذر دگر شارستان نور مزدردشیر هوا مشک بوی و بجو شیر روان مرا شاد گردان به داد که پیروز بادی تو بر تخت شاد بسی رنج ها من در جهان چه بر آشکار و چه در نهان کنون دخمه را بر نهادیم رخت تو بسپار تابوت و پرداز تخت بگفتین و تاریک شد بخت اوی دریغان سر و افسر و تخت اوی چنین است آیین خرم جهان نخواهد به ما برگشادن نهان. انوشه کسی کو بزرگی ندید, نبایستش از تخت شد ناپدید. بکوشی و آریز هر گونه چیز, نه مردم نه آن چیز ماند به نیز. سرانجام با خاک باشیم جفت, دو رخ را, به چادر به باید نهفت بیا تا همه دست نیکی بریم جهان جهان را به بد نسپریم بکوشیم بر نیک نامی به تن که این نام یابیم بر انجمن خنک آنکه جامی بگیرد به دست خورد یاد شاهانه یزدان پرست چو جام نبی دشت آدم شود بخسبت بدان گه که خرم شود کنون پادشاهی شاپور گوی زبان برگشا از می و سور گوی بران آفرین کافرین آفرید مکان و زمان و زمین آفرید همارا آرام از و هم کام از اوی هم از اویست و فرجام از سپهر و زمان و زمین کرده است کم و بیش گیتی برابرده است ز که ناچیز تا عرش راست سراسر به هستی یزدان گواست جزو را مخان کردگار جهان شناسنده آشکار و نهان از او بر روان محمد درود به یارانش بر هر یکی برفزود سر انجمن بود ز علی که خوانند او را علی ولی همه پاک بودند و پرهیزگار سخنهایشان برگذشت از شمار کنون بر سخنها فضایش کنیم جهان آفرین را ستایش کنیم ستاییم تاج شهنشاه را که تختش درفشان کند ما را خداوند با فر و با بخش و داد زمانه به فرمان او گشت شاد خداوند گوپال و شمشیر و گنج خداوند آسانی و درد و رنج جهاندار با فر و نیکی شناس که از تاج دارد به یزدان سپاس خردمند و زیباب و چیر سخن جوانی به سال و به دانش کهند همی مشتری بارد از ابر اوی بنازیم در سایه فر اوی به رزم آسمان را خروشان کند چو بزمایدش یدش گو کند چو خشم آورد کوه ریزان شود سپهر از بر خاک لرزان شود پدر بر پدر شهریار است و شاه بنازد به دو گنبد هور و ماه بماناد تا جابدان نام اوی همه مهتری باد فرجام اوی سر نامه کردم سنای ورا بزرگی و آین و رای ورا از او دیدم من در جهان نام نیک زگیتی ورا باد فرجام نیک زدیدار او تاج روشن شده است ز بدها و را بخت جوشن شده است بنازد به دو مردم پارسا همان کس که شد بر زمین پادشاه هوا روشن از بار بر بخت اوی زمین پایه نام ور تخت اوی به رزمندرون جند پیل بلاست به بزمندرون آسمان وفاست چو در رزم رخشان شود رای اوی همی موج خیزد ز دریای اوی به نخچیر شیران شکار ویند، دد و دام در زین هار از آواز گرزش همی روز جنگ بدرد دل شیر و چرم پلنگ سرش سبز باد و دلش پرز داد جهان بی سر و افسر او مباد پادشاهی شاپور پسر اردشیر سی و یک سال بود چو شاپور بنشست بر تخت داد کلاه دلفروز بر نهاد شدند انجمن پیش او بخردان بزرگان فرزانه و موبدان چنین گفت که نام دارنجمن، جمن بزرگان پردانش و رای زن منم پاک فرزند شاهرد شیر سراینده دانش و یادگیر همه گوش دارید فرمان من مگردید یک سرز پیمان من و از این هر چه گویم پژوهش کنید وگر خام گویم نکوهش کنید چون من دیدم اکنون به سود و زیان دو بخشش نهاده شدن در میان یکی پادشا پاسبان جهان نگهبان گنج کهان و مهان وگر شاه با داد و فرخ پیست خرد بیگمان پاسبان بیست خرد پاسبان باشد و نیک خواه سرش برگزارد ز ابر سیاه همه جستنش داد و دانش بود ز دانش روانش به رامش بود دگر آنکه او بازمون خرد بکوشد به مردی و گرد آورد به دانش ز یزدان شناست سپاس خنک مرد دانا و یزدان شناس به شاهی خردمند باشد سزا به جای خرد زر شود بیبهها. توانگر شود هر که خوشنود گشت دل آرزو خانه دود گشت کرا آرزو بیش تیمار بیش بکوش و نیوش و منه آز پیش به آسایش و نیکنامی گرای گریزان شو از مرد ناپاک رای به چیز کسان دست یازد کسی که فرهنگ بهرش نباشد بسی مرا بر شما زان فزون است مهر که اختر نماید همی بر سپهر همان رسم شاه بلند دردشیر به جا یاورم با شما ناگذیر ز نخواه هم جز از سی یکی درم تا بلش کرده هم اندکی مرا خوبی و گنج آباد هست دلیری و مردی و بنیاد هست ز چیز کسان بی نیز که دشمن شود مردم از بحر چیز بر ما شما را گشاده است را به مهریم با مردم نیک خواه به هر سو فرستیم کارا جهان، به بجوییم بیدار کار جهان نخواهیم هرگز به جز آفرین که بر ما کنند از جهان آفرین مهان و کهان پاک برخواستند زبان را به خوبی بیاراستند به شاپور بر آفرین خواندند زبرجد به تاجش برفشاندند همی تازه شد رسم شاهرد شیر به دو شاد گشتند برنا و پیر و آن پس پراگنده شد آگهی که بیکار شد تخت شاهنشهی به مردرد خردمند شاه به شاپور بسپرد گنج و سپاه خروشی برآمد آمد زهر مرز و بوم ز قیداف برداشتند باج روم چو آگاهی آمد به شاپور شاه بیا راست کوس و درفش و سپاه همی راند تا پیش التوینه سپاهی سبک بینیاز از بونه سپاهی ز قیدافه آمد برون که از گرد خورشید شد تیرگون ز التوگنه همچنین لشکری بیامد سپهدارشان مهتری برانوش بود نام آن پهلوان سواری سرفراز و روشن روان کجا بود بر قیصران ارجمند کمندفگنی یعنی نامداری بلند چو برخواست آواز کوس از دروی در ز قلب اندر آمد گو نامجوی و از این سو بشد نامداری دلیر کجا نام او بود گرزسب شیر بر آمد ز هر دو سپه کوس و غو بجنبید در قلب گه شاه نو ز بس ناله بوق و هندی درای همی چرخ و ماهن در آمد ز جای طبیره ببستند بر پشت پیل همی بر شد آوازشان بر دو میل زمین جون جنبان شد و پرز گرد چو آتش درخشان سنان نبرد روانی کجا با بود جفت ستاره همی بارد از چرخ گفت برانوش جنگی به قلبن درون گرفتار شد با دلی پرز خون آن رومیان کشته شد سه هزار به التوینه در صف کارزار هزار و دو سیصد گرفتار شد دل جنگیان پرز تیمار شد فرستاد قیصر یکی یادگیر به نزدیک شاپور شاهردشیر که چندین تو از بحر دینار خون بریزی تو با داور رهنمون چه گویی چو پرسند روز شمار چه پوزش کنی پیش پروردگار فرستیم باجی چنان هم که بود بر این نیز دردی نباید فزود همان نیز با باج فرمان کنیم ز خیشان فراوان گروگان کنیم ز التوین بازگردی رواست فرستیم با باژ هر چه تواست همی بود شاپور تا باژ و ساو فرستاد قیصر دهن با گاو غلام و پرستار رومی هزار گران ماوی دیبا نه اندر شمار به التوین در ببود روز هفت ز رو من درآمد آمد به احواز رفت یکی شارستان نام شاپور گرد برآورد و پردخت در روز ارد همی برد سالار زان شهر رنج بپردخت بسیار با رنج گنج یکی شارستان بود آباد بوم به پردخت بهر اسیران روم در خوزیان دارد این بوم و بر که دارند هر کس برو بر گذر به پارسن در اون شارستان بلند برآورد پاکیزه و سودمند یکی شارستان کرد در سیستان در آن جای بسیار خرماستان که یک نیم او کرده بود در شیر دگر نیم شاپور گرد و دلیر کهندج به شهر نشاپور کرد که گویند با داد شاپور کرد همی برد هر سو برانوش را به دو داشتی در سخنگوش را یکی رود بود پهن در شوشتر که ماهی نکردی برو بر گذر برانوش را گفت گر هندسی پلی ساز آنجا چنان چون رسی که ما بازگردیم و آن پل به جای بماند به دانای رهنمای در رش کرده بالای این پل هزار بخواهی ز گنج آید بکار تو از دانشی فیلسوفان روم فراز آر چندی بر آن مرز و بوم. چو این پل برآید سوی خان خیش برو تازیان باش مهمان خیش ابا شادمانی و با ایمنی ز بد دور و از دست اهریمنی به تدبیر آن پل به استاد مرد فراز آوریدش بر آن کار کرد به پردخت شاپور گنجی بر آن که زان باشد آسانی مردمان چو شد شه بر آنوش تمام پلی کرد بالا هزاران گام چو شد پل تمام اوز ششتر برفت سوی خان خود روی بنهاد تفت همی بود شاپور با داد و رای بلندختر و تخت شاهی به جای چو سی سال بگذشت بر سر دو ماه پراگنده شد فر و آرنگ شاه بفرمود تا رفت پیش مزد به دو گفت کی چون گلندر فروزد تو بیدار باش و جهاندار باش جان دیدگان را خریدار باش نگر تا به شاهی نداری امید بخوان روز و شب دفتر جمع شید به جز داد و خوبی مکن در جهان پناه کهان باش و فر مهان به دینار کم ناز و بخشنده باش همان داد ده باش و فرخنده باش مزن بر کمازار بانگ بلند چو خواهی که بختت بود یارمند همه پند من سر به سر یاد گیر چنان هم که من دارم از اردشیر به گفته و رنگ رخش زرد گشت دل مرد برنا پر از درد گشت چه سازی همیزین سرای سپنج چه نازی به نام و چه نازی به گنج تو را تنگ تابوت بهرست و بس خورد گنج تو ناس از آبار کس نگیرد ز تو یاد فرزند تو نه نزدیک خیشان و پیوند تو ز و شنام باشد بهر همه زهر شد پاسخ پای زهر. به یزدان گرای و سخن زو فضای که او است روزی ده و رهنمای درود تو بر گور پیغمبرش که سلوات تاج است بر منبرش پادشاهی اورمزد سر گاه و دیهیم شاهور مزد بیا رای مکنون چو ماهور مزد ز شاهی او هیچ تابان نبود از آن بود که اهدش فراوان نبود چو بنشست شاهور مزد بزرگ به آبش خور آمد همی میش و گرگ چنین گفت که ای نام ور بخردان جهان گشته و کار دیده ردان بکوشیم تا نیکی آریم و داد خنک آن که پند پدر کرد یاد چو یزدان نیکی دهش نیکوی به ما داد و تاج سر خسروی به نیکی کنم ویژه انبازتان نخواهم که بی من بود رازتان بدانید کان کو منی فش بود بر مهتران سخت ناخش بود. ستیزه بود مرد را پیش رو بماند نیازش همه سال نو. همان رشک شمشیر نادان بود همیشه برو بخت خندان بود. دگر هر که دارد زهر کار ننگ بود زندگانی و روزیش تنگ. در آز باشد دل سفل مرد بر سفلگان تا توانی مگرد هران کس که دانش نیابی برش مکن ره گذر تازیت بردرش به مرد خردمند و فرهنگ و رای بود جاودان تخت شاهی به پای دلت زنده باشد به فرهنگ و هوش به بد در جهان تا توانی مکوش خرد همچو آب است و دانش زمین بدان کین جدا وان جدا نیست زین دل شاو که از مهر دوری گرفت اگر بازگردد نباشد شگفت هر کس که باشد مرا زیر دست همه شادمان باد و یزدان پرست به خشنودی کردگار جهان خرد یار و نهان خردمند گر مردم پارسا چو جایی سخن راند از پادشاه همه سخته باید که راند سخن که گفتار نیکو نگردد کهن نباید که گویی بجز نیکویی و گر بد سرایت نگر نشنوی ببیند دل پادشاه راز تو همان بشنود گوش آواز تو چه گفتان سخنگوی پاسخ نیوش که دیوار دارد به گفتار گوش همه انجمن خواندند آفرین بر آن شاه بینادل و پاک دین پراگنده گشتان بزرگ انجمن همه شاد زن سر به سایه فکن همان رسم شاپور شاهردشیر همی داشتان شاه دانشپذیر جهانی سراسر به دو گشت شاد چه نیکو بود شاه با بخش و داد همی راند با شرم و با داد کار چنین تا بر آمد بر این روزگار به گسترد کافور بر جای مشک گل و ارغوان شد به پالیز خوشک سهی سر به او گشت همچون کمان نه آن بود کان شاه را بود گمان نبود از جهان شاد بس روزگار سر آمد بران دادگر شهریار چو دانست که از مرگ نتوان گریخت بسی آب خونین زدیده بریخت به گسترد با اون خیش به فرمود بهرام پیش بدو گفت که ای پاک زاده پسر به مردی و دانش برآورده سر به من پادشاهی نهاده است روی که رنگ رخم کرد هم رنگ موی خما برد بالای سر سهی گل سرخ را داد رنگ بهی چو روز تو آمد جهاندار باش خردمند باش و بیازار باش نگر تا نپیچی سر از دادخواه نبخشی ستم کارگان را گناه زبان را مگردان به گرد دروغ چو خواهی که تاج از تو گیرت بروغ روانت خرد باد و دستور شرم سخن گفتن خوب و آواز نرم خداوند پیروز یار تو باد دل زیر دستان شکار تو باد بن کینه و دور باش از هوا مبادا هوا بر تو فرمان روا سخنچین و بیدانش و چار گر نباید که یابد به پیشت گذر ز نادان نیابی جز از بدتری نگر سوی بیدانشان ننگری چناندان که بی شرم و بسیار گوی نبیند به نزد کسی آب روی. خرد را مه و خشم را بنده دار مشو تیز با مرد پرهیزگار نگردها نگردد بگرد تو آز که آز آورد خشم و بیم و نیاز همه بردباری کن و راستی جدا کن ز دل کجی و کاستی به پرهیز تا بد نگردد نام که بد نام گیتی نبیند بکام ز راه خرد ایچ گونه متاب پشیمانی آرد دلت را شتاب درنگ آورد راستی ها پدید ز راه خرد سر نباید کشید سر برد باران نیاید به خشم ز نابودنی ها بخوابند چشم وگر برد با ز حد بگذرد دلاور گمانی به سستی برد هران کس که باشد خداوندگاه میانجی خرد را کند بر دو نه سستی نه تیزی به در درون خرد باد جان تو را رهنمون نگهدار تا مردم عیب جوی نجوید به نزدیک تو آبروی ز دشمن مکن دوستی خواستار وگر چند خاند تو را شهریار درختی بود سبز و بارش کبست وگر پایگیری گیری سرایت بدهست دست اگر در فرازی وگر در نشیب نباید نهادن سرندر فریب به دل نی زندیشه بد مدار بد اندیش را بد با بد روزگار سپه بد کجا گشت پیمان شکن بخندد بدون نام دارن جمن خردگیر کارایش جان توست نگهدار گفتار و پیمان توست همارایش تاج و گنج و سپاه نماینده گردش هور و ماه نگر تا نسازی زبازوی گنج که بر تو سرایت سرای سپنج مزن رای جز با خردمند مرد از آین شاهان پیشی مگرد به لشکر بترسان بدندیش را به جرفی نگه کن پس و پیش را ستاینده ای کوز بحر هوا ستایت کسی را همی ناسزا شکست تو جوید همیزان سخن ممان تا به پیش تو گردت کهن کسی کش ستایش بیاید کار تو او رازگیتی به مردم مدار که یزدان ستایش نخواهد همی نکوهیده را دل بکاهد همی هر کس که او از گنهکار چشم بخوابید و آسان فرو برد خشم فزونیش هر روز افزون شود شتاب آورد دل پر از خون شود هر کس که با آب دریا نبرد بجوید نباشد خردمند مرد کمان دار دل را زبانت چو تیر تو این گفته های من آسان نگیر گشاد برت باشد و دست راست نشانه بنهزان نشان که هواست. زبان و خرد با دلت راست کن همین را نزانسان که خواهی سخن هران کس که اندر سرش مغز بود همه رای و گفتار او نغز بود هر آنگه که باشی تو با رای زن سخنها بیا رای بی انجمن گرت رای با آزمایش بود همه روزتن در فضایش بود شود جانت از دشمن آژیرتر دل و مغز و رایت جهانگیرتر کسی را کجا پیش رو شد هوا چنان دان که رایش نگیرد نبا اگر دوست یابد تو را تازه روی بی این نام را رنگ و بوی تو با دشمنت رو پرا جنگ دار بدندیش را چهره بی رنگ دار به ارزانیان بخش هرچه تباست که گنج تو ارزانیان را سزاست بکش جان و دل تا توانیز رشک که رشک آورد گرم و خونین سرشک هران گه که رشک آورد پادشا نکوهش کند مردم پارسا چو اندرز بنوشت فرخ بیاورد و بنهاد پیش وزیر جهاندار برزد یکی باد سرد پسان لعل رخسارگان کرد زرد چون رنگین رخ تاج بر تیره شد از آن درد بهرام دل خیره شد چهل روز بود سوکوار و نژند پر از گرد و بیکار تخت بلند چنین بود تا بود گردان سپر گهی پر ز درد و گهی پرز مهر تو گر با هوشی مشم را به دوست کجا دست یابد به در پوست شب اور مزد آمد و ماه دی ز گفتن بیاسای و بردار می کنون کار دیهیم بهرام ساز که در پادشاهی نماند دراز پادشاهی بهرام اورمزد چو بهرام بنشست بر تخت زر دل و مغز جوشان ز مرگ پدر همه نامداران ایرانیان برفتند پیشش کمر بر میان بر او خواندند آفرین خدای که تا جای باشد تو مانی به که تاج کیی تارکت را سزاست پدر بر پدر پادشاهی تو راست رخ بدسگالان تو زرد باد و آن رفته جان تو بی درد باد چنین داد پاسخ که ای مهتران سواران جنگی و کندابران ز دهقان و از مرد خسرو پرست بگیتی سوی بد میازید دست بدانید که این چرخ ناپایدار نه پرورده داند نه پروردگار سراسر ببندید دست از هوا هوا را مدارید فرمان روا کسی کو به پرهیزد از بد کنش نیالایدن در بدیها تنش بدین سوی همواره خرم بود گه رفتن آیتش بی غم بود پناهی بود گنج را پادشاه. نباسنده مردم پارسا تن شاه دین را پناهی بود که دین بر سر او کلاهی بود خنک آن که در خشم هوشیارتر همان بر زمین او بیازارتر یه دست تنگی دلی شاد و راد جهان بیتن مرد دانا مباد چو بر دشمنی بر توانا بود به پی نسپرد ویژه دانا بود ستیزه ننیکاید از نامجوی به پرهیز و گرد ستیزه مپوی سپاهی و دهقان و بیکار شاه چناندان که هر سه ندارند راه به خوابندر استان که بیکار بود پشیمان شود پس چو بیدار بود ز گفتار نیکو و کردار زشت ستایش نیابی نخورم بهشت همه نام جوید و نیکی کنید دل نیک پی مردمان مشکنید مرا گنج و دینار بسیار هست بزرگی و شاهی و نیروی دست خوریدان که دارید و آن را که نیست بداند که با گنج ما او یکیست سر بدره ما گشاده است باز نباید نشستن کسان در نیاز بر نیز بگذشت سال دراز سر تاج بر اندر آمد به گاز یکی پور بودش دلارام بود و را نام بهرام بهرام بود بیاورد و بنشاندش زیر تخت بدو گفت که ای سبز شاخ درخت نبودم فراوان من از تخت شاد همه روزگار تو فرخنده باد سراینده باش و فزاینده باش شب و روز با رامش و خنده باش چنان رو که پرسند روز شمار نپیچی سر از شرم پروردگار به داد و دهش گیتی آباد دار دل زیر دستان خود شاد دار که بر کس نماند جهان جاودان نه بر تاجدار و نه بر موبدان تو از چرخ گردان مدانین ستم چو از باد چندی گذاری بدم ز ایران و از ترک و از تازیان نژادی پدید آیدن در میان نه دهقان نه ترک نه تازی بود سخنها به کردار بازی بود همه گنجها زیر دامان هم بکوشند بکوشند و کوشش به دشمن دهند بگیتی کسی را نماند وفا روان و زبان ها شود پر جفا بریزند بریزند خون از پی خواسته شود روزگار بداراست زیان کسان از پی سود خیش به جویند و دین اندرارند